90% مکملای ایران فیکه. چرا؟ چون ما باعث میشیم که بره تو پاچمون، رفتار ما باعث میشه که به این شکل با ما رفتار کنن. چرا فکر میکنیم زرنگیم؟ طرف به من پیام میده میگه وی اون داری، میگم آره. میگه چند؟ میگم 21800. میگه من 15 قیمت دارم، 14 قیمت دارم. یه پیجر میبینی گذاشته 7 تومن 8 تومن. چی دارید میگید؟ چی میگی؟ یه حساب و کتاب ساده رو نمی کنیم، باعث میشیم 90% 95% مکملایی که توی بازار ایران فیک بشه. چرا؟ چون این همه آدم بیان از ما سوء استفاده کنن. آقا وی او ان 350 درهمه. خدا بیاد پایین، خدا بره بالا، زمین بیاد پایین، زمین بره بالا، این 350 درهمه، میشه 17 میلیون خورده ای. 1,600,000 باربریش میخوره اگه از دبی بیاد، 2 میلیون خورده هم میخوره اگه از مسقط بیاد، و سلام نامه تمام میشه 20 میلیون. هیچ کسی نمیاد جنسشو زیر بالا پایین. حتما اون جنس ایراد داره. و یه ماسلته کجا میدم؟ بابا به یه کاله 8 میلیون عزیز دلم. چی داری میگی؟